از امام صادق علیه السلام روایت هست که حضرت امام زین العابدین علیه السلام هر روزی که روزه میگرفتن امر میکردن یک گوسفندی را ذبح میکردن برایشون، بعد اون را قطعه میکردن، بعد اون را میگفتن بپزید. وقتی که این غذاها پخته میشد، بله، انگام مغرب ایشان می آمدن نگاه میکردن بر اون دیگ ها، سرشان را، سر مبارک را سلام الله علیه خم میکردن بر اون دیگ ها. وقتی که بوی مثلا خورش و بوی آبگوشت و اینها را ایشان به مشامشان میرسید و روزدار بودن، میگفتن ظرف ها را بیارید. ظرف ها را می آوردن، اون غذاها را میگفتن در این دیگ بذارید، در اون ظرف بذارید، ببرید این را منزل فلانی، ببرید این را منزل فلانی، این را ببرید منزل فلانی. انگام مغرب اون غذا را همیشه تقسیم میکردن، میفرستادن. بعد برای خود ایشان یک مقدار نان می آوردن، نان و خرما. غذای خودشان همون نان و خرما بود. اون گوشت را همه ایشان به مردم میدادن.